تو هنوز بیداری؟ نه من خوابیدم. ساعت 2 شب دانیال، الان وقت شوخی نیست. من شوخی نمی کنم. واقعا خوابیدم. داری اعصابمو خورد میکنی. چراغو خاموش کن، بعد که خاموش شد باهات حرف میزنم. من چند شب اینطوری میخوابم مهوش. لامپو رو روشن میذارم، چشمامو میبندم، دلمم شور میزنه. امروز گفتم لامپو سریع خاموش کنم. یه وقت نفهمی این مدل جدید خوابیدن چقدر داره من اذیت میکنه. مشکل چیه؟ میخوام بهت بگم مهوش، زندگی من با کمک شهریار احمد نمیگذره. موقع ثبت نام اگه بهش نیازم داشته باشم باز زنگ نمیزنم. باشه نزن. از من بدت میاد؟ از حرفات بدم میاد. بدت میاد؟ حرفای من بد نیستن. ما برای چی تو اداره کار میکنیم؟ برای چی کار میکنی؟ که خونمونو بسازی، زندگیمونو بسازی. بعد من دارم چی کار میکنم؟ دارم همینو میپرسم. تو داری چی کار میکنی مهوش؟ منم دارم کمکت میکنم زندگیو بسازی. اون آدمیم که بهش میگی دوست ولی قبولش نداری، داری یواشکی کمکت میکنه. چرا کمک میکنه؟ من کمک خواستم؟ رفتم دم خونش گدایی کردم؟ بعد چرا همه کمکاشو به خاطر تو میکنه؟ بعدم یه چک 500,000 تایی داده. بعدم تو رفتی یه بانک دیگه حساب باز کردی. برای این رفتم که چک مال اون بانک بود. دیگه لازم نبود برای انتقال پول 2 روز صبر کنم. برای چی از چک به من چیزی به نگفتی؟ خاطر همین حرفات نگفتم. تو چی فکر کردی؟ من خبر ندارم چندین روز شب درست نمیخوابی؟ دلشوره داری؟ منم به خاطر تو دلشوره گرفتم. تو گیر دادی به شهریار، فکر میکنی آدم بدی. بدتر از اون اینه که تو به من شک کردی. خب بگو چطوری میگفتم که اون بهم یه چک 500,000 تایی داده؟ برای چی داده؟ هیچ لطفی نکرده. حقوق 5 ماهمو پیش داده بهم. تو این چیزا رو برای خودت سخت کردی، وگرنه اون همینطوریه. میخواست برای نجات کارمند مریضش یه چک 8 میلیونی بده، ولی قبل از اینکه این امضا رو بکنه کارمند مرد. مشکل تو اینه که حقوق 100,000 تایی، ماشین 20 میلیونی و چک 500,000 تایی برات مهمه. برای اون این چیزا اهمیت نداره، چون جونشو برای همه کارمنداش میده. دیگه لطفاً بخواب. لامپو خاموش کن.